با سلام و درود بینندگان و شنوندگان گرامی، من رضا حسین پور هستم و از استودیوی تلویزیون جهانی کلمه با شما صحبت می کنم. دوران پر از انتظار و ابهامی رو می گذرانیم. معلوم نیست که فردا چه بشود، ولی همگی یک انتظار داریم و اون این هست که به نحوی این رژیم تغییر بکنه. منتها سوال مهم این هست که آیا این رژیم رو خود ما می توانیم تغییر بدیم و یا انتظار داشته باشیم که دیگران تغییر بدند؟ در دو حالت یک مسئله بسیار مهم هست و اون همت شما مردم ایران، که شما در هر حال قدرت تغییر رژیم رو داشته باشید و یا سهم بزرگی تغییر رژیم داشته باشید. و این بستگی به اراده شماست. الهام از تاریخ خودتون هست، از اینکه توانسته در طول تاریخ در چنین شرایطی از خودتون شجاعت و مردانگی نشان بدید و کشور رو از ضربات مهلک این رژیم جمهوری اسلامی نجات بدید. برای بررسی این مسائل دو مهمان رو دعوت کردم که شما با هر دوی آنها آشنا هستید. دو کارشناس بسیار ورزیده، آقای دکتر همایون مهمنش از سازمان‌های جبهه ملی ایران و آقای عبدالرؤوف ملازحی، یکی از فعالان سیاستمدار ایرانی که اکنون در حال ایجاد یک اجماع تازه، یک ائتلاف تازه از فعالان سیاسی بلوچ و همینطور سازمان ها هست. به هر دو مهمان گرامی خوش آمد میگم و سوال را با شما آقای دکتر مهمنه شروع میکنم. شما چه فکر میکنید؟ ما الان در چه حال و وضعیتی هستیم و انتظار ما ایرانیان از خود ما چه باید باشه؟ من سلام میکنم خدمت شما، خدمت آقای ملازحی و بینندگان محترم. خیلی سوال کلی است این سوال شما، ولی من فکر میکنم که اگر این مذاکراتی که الان هست به نتیجه برسه و فکر میکنم که دیر یا زود ممکنه که به نتیجه هم برسه تو این شرایط، علیرغم تمام مشکلاتی که هستش، من فکر می‌کنم که راهی نداریم جز این که مبارزه‌مون رو علیه جمهوری اسلامی همچنان ادامه بدیم و این رژیمی که باعث این همه بدبختی، جنگ، فلاکت و مشکلات اقتصادی و همه جور مشکلات دیگه، بحران‌های عظیم برای کشور و مملکت و مردم شده و زندگی رو روز به روز بر مردم سخت‌تر کرده، راهی نداریم جز این که علیه این به مبارزه ادامه بدیم و این مبارزه رو همون جوری که تا حالا هم پیش رفته، همیشه به اصطلاح بلندی و کوتاهی داشته و این رو باید قبول کنیم و این مبارزه همچنان ادامه بده. چیزی که در این مسئله مهمه به نظر من اینه که هر چقدر ما متشکلتر، هر چقدر با هدفمندتر و هر چقدر با شعارهای روشن و درست که متعلق به تمام جامعه باشه این کار رو انجام بدیم، ثمرش بیشتر خواهد بود. شعار دادن برای گروه‌های خاص و اهداف خاص همه رو از همدیگه جدا میکنه، در حالی که ما امروز احتیاج داریم به همکاری، به همراهی، به همبستگی و اینکه مشترکاً از عهده این حکومت جابر، ستمگر، فاسد ور بیایم و نادان ور بیایم. بله، تشکر میکنم. آقای ملازحی، شما چه فکر میکنید؟ آیا در این سالها جای یک عمل خالی بوده و اون هم همونطور که آقای مهمنش اشاره کردند
عمل مشترکه. ما یک ملتی هستیم که سرنوشت مشترکی داریم، فلاکت‌های مشترک داریم، دردهای مشترک داریم و برای رفع اینها قطعا احتیاج به یک سری همکاری و عملیات مشترک داریم. ولی پیش از اینکه به اونجا برسیم باید اوضاع و احوال کشورمون رو درک بکنیم که تا چه اندازه مردم ایران احتیاج به رهایی از این رژیم دارند، برای اینکه هیچ چیزی که تا به حال در تاریخ سابقه داره ما سراغ نداریم که این رژیم انجام نداده باشه، از قتل عامها، از اعدامهای روزانه و از اینکه همینطور منتظر دیگران بوده ایم تا به حال. آیا فکر میکنید که الان که کار به اینجا کشیده است مردم ایران به این نتیجه رسیدند که خودشون همت بکنن و از طریق زور و بازوی خودشون و یک همبستگی ملی این رژیم رو تغییر بدن؟ سلام عرض می کنم خدمت شما جناب آقای حسینپور و مهمان گرامی و همچنین بینندگان برنامه امروز. سوال واقعا بروزی است، همانطوری که در حال مذاکرات هستند و با میانجیگری پاکستان، از اون طرف این سوال شما واقعا سوال بجایی است که چرا این همه 47 سال هنوز طول کشیده این جریان. و میدونیم که از یک طرف جمهوری اسلامی از همون 48 سال پیش تا کنون با ایجاد رعب و وحشت، خفقان و سرکوبگری بسیاری از این اعتراضات جزئی تا اعتراضات زن زندگی آزادی و جمعه خونین و همچنین 18 و 19 دی ماه گذشته، تمام اینها نشانه اینه که جمهوری اسلامی سرکوب میکنه و مردم رو با زور سرنیزه جلوشون رو گرفته که اعتراض نکنند، رژیم رو در مقابلش نایستند. و از طرفی دیگر باز هم رژیم توانسته در بین اپوزیسیون اختلافات هم ایجاد کنه به نحوی که اونها هم نتوانند با هم به تفاهم برسند و یک دستی و یک رنگی و یک دلی در کنار همدیگه و مردم هم سرگردان نشند که اپوزیسیون و آلترناتیو ما در خارج از کشور به هر حال سرگردان نیست، با هدف هست، یک دست هست، متحد هست. این رو که نمیبینند مردم ما هم مستاصل میشن. و از طرف دیگر خود اپوزیسیون هم یک سری بالاخره هر کدومشون برنامه‌های خاصی دارند، احزاب و گروه ها، بعضی ها جمهوری خواه، فدرال خواه و مشروطه خواه و بعضی از اونها با طیف و رنگ‌های مختلف هستند و نیاز هست که همه اینها برای گذر از جمهوری اسلامی به معنای سرنگونی آن باید با هم باشند که هنوز این رو نشان ندادند و این سبب شده که بالاخره جمهوری اسلامی بتواند با همون سرکوب به جلو برود و عمر حکومت خودش رو تا 48 سال به اینجا رسونده و حتی در این بهبوهای جنگ و همیشه که میگه که جنگ نعمت است، به این منظور که ما در حال و هوای جنگ و در فضای جنگی بهتر میتونیم سرکوب کنیم مخالفان رو، زندان ها و اعدام ها رو و همچنین اونهایی رو که دل در محبت میهن دارند یک موقع با دشمن همدرد میشن، با همون جمهوری اسلامی گاهی موقع همدرد میشن که ما به خاطر بالاخره میهن هم که مونده جمهوری اسلامی رو جنگش رو تایید میکنند گاهی موقع و این باعث شده که تا الان بمونه و بالاخره همین نشان دهنده این است که باید اپوزیسیون متحد باشه
و راهکارها و راه‌حل‌های با توجه به این قضایی، این جنگ 12 روزه و 40 روزه که پیش اومد و جمهوری اسلامی در آستانه سقوط رفت، اینها رو تجربه هستند و باید عبرت بگیرند و برنامه جدید رو برای مبارزه با جمهوری اسلامی در پیش بگیرند. تشکر میکنم آقای ملازی. جناب مهمنش، با توجه به شرایط فعلی همگی منتظرند ببینند که نتیجه این مذاکرات چی میشه. مذاکرات هم اون طوری که پیش میره خیلی روشن نیست که بالاخره به کجا می انجامه و چه گیر ملت ایران میاد. جمهوری اسلامی به صورتی مسائل رو نشون میده که همه به نفع خودشه، نه به نفع ایران، نه به نفع مردم ایران. ترامپ هم در این میان اون چیزی رو که انجام میده در این جهت هست که نام و نشانی از خودش نشون بده و یا مثلا الان تنگه هرمز آزاد بشه، ولی در این میان اصلا مسئله به نام ایران مطرح نیست، مردم ایران مطرح نیست و کشته شدن 50 هزار نفر در 2 روز هم اون هم اصلا مطرح نیست. چطور شده آقای مهمنش که مردمان ایران، ملت ایران و سرزمین ایران در این میان به طور کلی فراموش شدند؟ میکروفونتون بسته است آقای دکتر. دیدم. ما اصلا اشتباهه اگر تصور کنیم آقای ترامپ، آقای نتانیاهو، آقای دیگران دلشون برای مردم ایران سوخته و هدفشون اینه که به مردم ایران کمک کنه. چنین انتظاری، چنین تصوری یک تصور بسیار ناشیانه و بسیار ساده لوحانه است. کسانی که چنین چیزی رو تبلیغ کردن و میکنن به نظر من دچار اشتباه بزرگی هستن. یک این. دومی که اون کسانی که فکر میکنن با حمله نظامی و جنگ میشه این حکومت رو انداخت با نیروی خارجی، اونها هم به نظر من اشتباه میکنن. من این مسئله جنگ رو 20 و چند ساله که ما داریم باش برخورد میکنیم، خطر جنگ، و مرتب میگیم که آقا این جنگ اگر هم صورت بگیره کمکی به سقوط جمهوری اسلامی نمیکنه، بلکه اونها رو وحشی‌تر و سبوتر میکنه و اینها امکان پیدا میکنن برای جمهوری اسلامی. اصلا جنگ نعمت، همونجوری که آقای ملازی اشاره کردن، اینها جنگ رو لازم میدونن. چرا؟ چون جنگ کمک میکنه، میتونن با جنگ وقتی صورت گرفت بگن که تمام این ناملایمات و مشکلات و مسائلی که ما داریم همش مال جنگه، در حالی که خودشون نمیتونن اصلا کشور رو اداره کنن. دوم این که اینها خب آقای مهمنش، خیلی عذر میخوام صحبتتون رو قطع میکنم. ببینید اگر مردم ایران که میدونیم تقسیم شده هستند، انتظارات بیشتری دارند، متفاوتی دارند، بعضی از خودشون انتظار دارند که این جنگ تموم بشه، خودشون رژیم عوض بکنند، بعضی هم انتظار دارند که ترامپ و اسرائیل این جنگ رو به نفع اونها تمام بکنه. ولی یک چیزی رو که من اخیراً دیدم اونیه که ترامپ یک توییتی منتشر کرده با نقشه ایران و نقشه ایران رو طوری نشون داده که مثل این که بخشی از ایالات متحده هست. بنابراین گویی از این نقشه اگر بخوایم نتیجه گیری بکنیم، ترامپ متعهد کرده عملا خودشو به این که رژیم رو برگردونه و شرایطی رو ایجاد بکنه که روابط خیلی نزدیکی با ایران داشته باشه. این که آقای ترامپ نقشه آمریکا رو روی ایران میندازه، این چیز علامت خوبی نیست. اینا یعنی این که ما بر کشور ایران تسلط داریم و میخوایم هم این کشور رو تحت اختیار خودمون بگیریم و ما میدونیم که هر گونه وابستگی، هر گونه تفوق خارجی، این هم با آزادی و دموکراسی هیچ گونه
همراهی نداره و اینها استقلال کشور یکی از مهمترین ستونهای آزادی و دموکراسی. اگر ما استقلال نداشته باشیم نمیتونیم هم آزاد باشیم. مبارزه اون وقت برمیگرده به یه مبارزه علیه به اصطلاح نیروی خارجی و این اصلا مطلوب نیست، چون اونجا هم باز با همین مشکلات روبرو خواهیم بود. آنچه که ما احتیاج داریم واقعا این نیست که کسان دیگه بیان. هیچ وقت شما دیدین نه آقای ترامپ هر روز یه صحبتی میکنه، هر روز یه حرفی میزنه، هر روز یه نقشه میده بیرون، یه روز کشورهای مختلف رو همه رو مال آمریکا میدونه فلان فلان. اصلا این قابل بحث به نظر من نیست. کارهایی که ایشون میکنه هیچ گونه تداوم و فکر سنجیده شده درش دیده نمیشه. دوما مسئله آقای نتانیاهو، ما میبینیم که آقای نتانیاهو در همون کشور غزه، در همسایگی خودش با مردم اونجا چه کرده، با کشورهای دیگه مثل سوریه، مثل نمیدونم لبنان، اینها چه بمبارانی دارن میکنن. بگذاریم از این که خب حماس یک سازمان تروریستی جنایتکاری هستش به نظر من که به هیچ وجه کارهاش قابل توجیه نبوده و نیست، همینجور حزب الله. ولی که مردم اونجا فرق میکنن. ما هم مثل همین جمهوری اسلامیه که برای زدن جمهوری اسلامی یهو بیان تمام مردم ایران رو بخوان نابود کنن. اینه که ما از این جنگ و حمله خارجی هیچ سودی نخواهیم برد که هیچ جز نابود شدن مملکت نتیجه نخواهیم داشت. یک تئوری هست و اون تئوری میگه که هر چقدر بیشتر نابود بشه مملکت بعداً بهتر خواهد شد. این به نظر من این تفکر اشتباهه و اینجوری نیست که هر چقدر نابود بشه بعداً بهتر خواهد شد. مملکتی که امکانات نداشته باشه، فقر باشه درش و به اصطلاح تمام زیرساختاش هم از بین بره، دهها سال صدها سال عقب میفته و نمیتونه به اون خواستهای آزادی و دموکراسی و رفاه و اینا برسه. خیلی مشکل تر میشه راهش. بنابراین تنها کسانی که دلشون برای مملکت ایران سوخته خود مردم ایران هستن. هیچ کس دیگری دلش برای مردم ایران نسوخته. این رو باید برامون روشن باشه. شما حتی من این رو میگم، کشورهای شما نگاه کنید، کشورهای اروپایی کاری که کردن اومدن یک مصوبه گذروندن در مورد حقوق بشر و نقض حقوق بشر در ایران رو محکوم کردن. تا این حد پشتیبانی بله. تا اگر که واقعا یه زمانی خب یک رژیم ببینن تمام دنیا ببینه که این رژیم داره مردمشو میکشه و اینها و توافق پیدا بشه توی سازمان ملل، ممکنه حمله نظامی هم بشه. ولی این جریانات در مورد کشورهای مثل ایران بسیار بسیار بعیده این چنین انتظاراتی رو داشتن. اینی که تنها تنها راهی که ما داریم اینی که خودمون آستینا رو باید بالا زدیم، تا الان مبارزه کردیم، هم دارن مبارزه میکنن، منتها این مبارزه رو باید مؤثرتر بکنیم، متحدتر بکنیم، متشکلتر بکنیم، با برنامه تر بکنیم و سازمان یافته تر. تشکر میکنم. آقای ملازی، ما در طول 48 سال حکومت جمهوری اسلامی مشاهداتی رو که داریم این هست که جمهوری اسلامی از روز اول قتل و کشتار شروع کرده و قتل و کشتار رو تا امروز هر بار که گذشته به شدت بیشتری ادامه داده. بنابراین منطقه آرامش جمهوری اسلامی بحران سازی و قتل و کشتار هست، برعکس اونچه که در اروپا میشه. منطقه آرامش اروپا این هست که صلح باشه، صفا باشه، پیشرفت باشه، رفاه بیشتر باشه. در امریکا هم کم و بیش همین میدان آرامش هست، با توجه به این که اون یک ابرقدرت هست و ابرقدرت‌ها همیشه وظایفی دارند که کشورهای دیگر ندارند. ولی جمهوری اسلامی بر اون اساس جنگ طلبی
تا به حال 3 تا جنگ شروع کرده. جنگ ایران و عراق که شکست خورد، جنگ 12 روزه که شکست خورد. در این جنگ هم شکست خورده، ولی همچنان چالش طلب هست، همچنان فکر میکنه که شکست نخورده. آیا فکر میکنید که یک شکستی مثل جنگ چالدوران که صفوی ها کردند شاه اسماعیل با امپراتوری عثمانی، آیا احتیاج به همچنین جنگ و شکستی هست تا جمهوری اسلامی محو بشه یا قبول بکنه که شکست خورده؟ شاید اینطور نباشه. جمهوری اسلامی واقعا همانطوری هم که شما گفتید بقایش در این 48 سال برای رفاه و پیشرفت ایران و رفاه و آسایش ملت نبوده. از همون ابتدا برنامه‌هایی برای هلال شیعی، برای گسترش اون عقیده های افراطی و همچنین از همون ابتدا به جای اینکه ملت و جوانان خودش رو پرورش بده و اونها رو به پیشرفت برسونه، در عراق، در لبنان، در یمن و یک جامعه المصطفی درست کرد. در اون جامعه المصطفی 50,000 100,000 نفر از افغانستان، عراق، لبنان و همینطور یمن، آفریقا و اقصای دنیا یک کسی رو پیدا میکرد که یا شیعش بکنه یا شیعش میکرد می آورد در این جامعه المصطفی. اینها رو هم آموزش عقیدتی میداد و هم سپس اینها رو تحویل آقای سلیمانی میداد که از اینها در جاهای مختلف استفاده بکنن و نتیجهش همین شد که امیدش همین بود که یک روزی اینها اگر جنگی با اسرائیل پیش آمد، اینها در جبهه جلو هستند و ما در امانیم. میبینیم که اینجوری نشد، ولی اون سرکوبش هنوز مانده. هیچ سرمایه گذاری بر ایران و مردم ایران نکرد و برعکس رعب، وحشت، سرکوب و گاهی موقع فریب، آوردن یک رئیس جمهور اصلاح طلب، آوردن یک رئیس جمهور دست راستی و با این وضعیت هر 4 سال یک برنامه‌ای میریخت، مردم رو سرگرم میکرد، دنیا رو فریب میداد برای دموکراسی. اما این نتیجه حکومتش، روش حکومتش، روش کره شمالی، روش چینی، چون از اونها آموخته بود که نگذاره که این ملت آزادی داشته باشند، اعتراضات داشته باشند و نهایتاً هر کوچکترین اعتراضاتی از طرف دانشجویان یا اصناف و قشرهای مختلف میشد، خب اونها رو سرکوب میکرد و الان با این جنگ ها هم بهانه بیشتر آورد که مردم دلشون برای این رژیم بسوزه. و بعضی ها که میگفتیم خاکستری هستند و برنامه ای ندارن، شاید به پشتیبانی از این که وطن ما در خطره یا جنگ داره میشه یک تمایلی پیدا کردن به این که این رژیم سوء استفاده بکنه و داره سوء استفاده میکنه. و همچنین بهانه‌ای مثل عراق هم وجود نداره که مثلا یک جنگی بشه و اون بیاد بر این پیروز بشه و در اون جنگ ما بگیم مثل چالدوران یا برنامه‌های دیگری میشه. و آمریکا که این جنگ ها رو راه انداخته و اسرائیل که با هم هستن، اولین ضعف اینها این است که اینها از مرزهای بسیار دور این کارها رو میکنند و این جنگ ها به ثمر نرسیده و باعث شده که این جنگ ها طولانی تر بشه. جنگ طولانی تر شد. از یک طرف مجلسین آمریکا اینها رو محدود میکنن، نمیذارن جنگ بیش از این طول بکشه. محبوبیت ترامپ زیر سوال رفته و همچنین هزینه‌های بسیار بالایی روزانه این جنگ داره. سوخت رو در دنیا بسیار بالا برد، بالا رفتن قیمت و همچنین آقای ملزی به نظرتون ترامپ این جنگ رو
ادامه خواهد داد تا سقوط جمهوری اسلامی و یا اینکه همین جوری نیمه‌کاره رهایش خواهد کرد و یک معامله با جمهوری اسلامی خواهد کرد که بالاخره جمهوری اسلامی بمونه. حالا با یک اصلاحاتی که به نظر میرسه که تمام مشاورین ترامپ کسانی هستند که در جبهه اصلاحاتند، برای اینکه در جهت تغییر کامل جمهوری اسلامی هیچ وقت صحبت نکرده. گاهی این طرف و اون طرف صحبت از تغییر رژیم کرده، ولی هدفش میگه که اینه که بمب نداشته باشه جمهوری اسلامی. خب این چه ضرری به جمهوری اسلامی میزنه؟ بالاخره هدف آمریکا، ما فکر میکنیم ترامپ الان کاهش پیدا کرده. اون در ابتدایی که بعضی ها فکر میکردند که ترامپ و اسرائیل دارن میان برای کمک مردم ایران و بیایید 18 و 19 وارد صحنه بشید، اون یک خیالی بیشتر نبود. اینها برای اهداف خودشون دارن میان، همانطور که آقای مهمنش هم فرمودن، ولی برنامهشون همینه که خطر اسرائیل از بین بره، اون سلاح هسته‌ای ایران سلاح هسته‌ای نداشته باشه و تنگه هرمز که یه مشکلی که قبلا نبود الان پیش اومد، تنگه هرمز باز بشه. مشکل بعدیش این که عوارض در اینجا یه برگ برنده‌ای برای خودش ایران درست کرد که این عوارض بگیره و این عوارض گرفتن دوباره اون رو تقویت میکنه. اگر نتونه نفت بفروشه بر از اثر عوارض که از این تنگه میگیره دوباره قوت میگیره. بالاخره میخواد اون 400 کیلو اورانیوم و نداشتن سلاح، محدود بودن موشک‌ها و همچنین دشمنی با اسرائیل رو تمام کنه، دشمنی با آمریکا رو تمام کنه. ولی به فکر اینکه مردم ایران چگونه خواهند بود الان در برنامهش نیست. یه مقداری در مورد همپیمانانش در منطقه کشورهای عربی به فکر اونها بود، اما نتونست هم به خوبی از عهده دفاع از اونها بر بیاد و اونها هم خیلی ناراحت شدن، در صورتی که شاید میلیاردها سلاح خریدن، میلیاردها سلاح رو سفارش دادن، اما اونها به خوبی نتوانستند از دفاع آنچنانی از موشک‌ها و پهپادها بر بیایند و همچنین در این شرایطی که الان ما هستیم، شرایطیه که عربستان سعودی در آستانه حج هست و نمیخواهد که این مراسم جهان اسلام در اون یک تعرضی وارد بشه و ایران هم هیچ ابایی نداره از اینکه به منابع نفتی ایران به عربستان سعودی، امارات یا کشورهای دیگر عربی بزنه. در مجموع این تحولات و پاکستان یک اطمینان هایی داره میده که ایران داره کوتاه میاد، اما با وجود این نه به ایران اعتمادی هست، نه میشه گفت که ترامپ هم میشه اطمینان پیدا کرد. اگر یک شرایط دوباره ای برای ترامپ پیدا بشه، مسلماً میخواد که اون در واقع پرچم پیروزی خودش رو بالا ببره که ایشون همیشه دنبال پیروزی هست. بله، تشکر میکنم. آقای مهمنش، فکر میکنید که اصلا کل این جریاناتی که الان در ایران داریم و جمهوری اسلامی هم از همون فرهنگ تاریخی داره استفاده میکنه و اون این هست که به طور کلی دو گروه در دنیا کوشش کردند و مخصوصا در ایران که اینها مادام العمر باشند، هر رژیمی دوران بسیار بسیار طولانی رو پشت سر هم بگذارانند و مخالفان خودشون را به هر قیمت از بین ببرند. یعنی در اسلام این یک فرهنگی شده بعد از خلفای راشدین و مخصوصا در خلافت عباسی و بعداً دیگه هر رژیمی که می اومده در ایران این کشتار می کرده تا باقی بمونه و تا اون زمان باقی مونده که یک آدم قدرتمند دیگری پیدا شده و اونو برطرف کرده و سرنگون کرده.
و از یک طرف گروه های چپ هم همینطورند. یک جایی که قدرت به دست گرفتند دیگه اون قدرت رها نمی کنند و در جمهوری اسلامی اینها مجموعه است از این دو. بنابراین حاضرند که هر تعداد که لازم باشه بکشند، هر مقدار لازمه بجنگند، صرفاً برای بقای خودشون. ببینید فقط مسئله اسلام نیست. ما در پادشاهی هم که داشتیم اونجا پادشاهان موروثی بود و سعی میکردن که حکومتاشون رو حفظ کنن، ادامه بدن و تداوم ببخشن. مسئله فقط اسلام نیست. منتها چیزی که امروز هستش اینه که مردم دیدن که یک حکومت رو نمیخوان یه حکومتی باشه که امروز جریان موروثی باشه، نمیدونم، یا اینکه حکومتی باشه که برای خودش حفظ خودش بالاتر از تمام مسائل مملکتی باشه. بنابراین اومدن یه سری دموکراسی به وجود اومده. دموکراسی یعنی چی؟ یعنی شما بتونین حکومت رو عوض کنین با رأی بدون خون ریزی، و اینها دارن درست جلوی همین مسئله رو میخوان بگیرن که یعنی یک عده کوچک اومدن تمام سرنوشت 90 میلیون یا بیشتر مردم ایران رو دست خودشون گرفتن. برای مردم همه چیز تعیین میکنن، که اینترنت داشته باشن، که غذا بخورن، که پول داشته باشن، که نداشته باشن، پولشون کجا بذارن، چیکار کنن، با چه تحریم ها و چه بدبختی هایی روبرو بشن. و سرنوشت کشور و سیاست شد در داخل و خارج دارن اینا تعیین میکنه یه عده کوچک، و مردم هیچ نقشی ندارن، هیچ صدایی ندارن. این مملکت مال فقط اینا نیست، مال همه مردم ایرانه. ما چجوری میتونیم به اینا بفهمونیم، به افراد مختلف که میان بفهمونیم که آقا این اگه شما حکومت هم دستتون گرفتین، مملکت فقط مال شما نیست، مال همه مردم ایرانه. اونا باید همه بتونن نظر بدن، مشارکت کنن در تعیین سرنوشت خودشون در آیندهشون، اینکه چیکار کنن، جنگ کنن نکنن، بمب بسازن نسازن. اینا چیزایی که مردم باید رأی بدن، نه اینکه یه چند نفر، یه عده آدم که اصلا نادانن، اصلا جنایتکارن، آدم کشن، و یه سری آدمای بسیار فاسد اینها بیان برای تمام مردم ایران یا بخوان تعیین کنن که چیکار بشه چیکار نشه. نتیجهش همینه. جمهوری اسلامی الان واقعا یک حکومتیه که با دنیای امروز اصلا نمیخونه. شما نمیتونید یک حکومتی بنا کنید که بگید که آقا من یه آخوندی اونجا نشسته تو خونهش، این تعیین میکنه برای این نماینده خداست، که خب همه دیدیم که نماینده خدا نیست، این هیچ کاریه مثل همه اونای دیگه. بیاد بخواد تعیین کنه سرنوشت 90 میلیون رو بدون اینکه اصلا بره یه مصاحبه بکنه، بره یه دونه پاسخگو باشه، بره با این سران کشورهای دیگه صحبت کنه، ببین دنیا چه خبره، چه مسائلی هست، چی هست، چی نیست. اینجوری این سیستمی که اینها استوار کردن اصلا با دنیای امروز بیگانه است. برای همین حالا آقای دکتر ببخشید سخنتون رو قطع میکنم. ببینید الان ما جمهوری اسلامی چون ملغمه است از چپگرایی و شیعه گرایی که هر دوتا معتقدند به حکومت دراز مدت. شما ببینید الان کره شمالی از پدر به پسر این قرار بود که یه جمهوری باشه ولی موروثی شد. در کوبا هم موروثی شد دیگه. طوری شد که اول تمام عمر بود، مادام العمر بود، بعدم برادرش، و به این صورت در مصر تا ناصر بود تا مرد حکومت دستش بود. بعد از آن هم همینطور در انقلاب همون بهار حسنی مبارک رفت و این آقا اومد که اون قبلی رو هم با کودتا برداشتند. بنابراین
در ترکیه، آذربایجان، هر کجا رو که میبینیم که این اصل که یعنی تبدیل به یک واقعیت شده. هر کسی قدرت به دست گرفت باید نگهش بداره، به زور نگهش بداره تا زمانی که یک شخص قدرتمندتری پیدا میشه و اون از بین میبره، مثلا مثل سوریه. بنابراین این حالت ایران هم بخشی از یک منطقه بزرگتره و این هست که مشکل برای ایرانیان که آیا ایرانیان به تنهایی تا چه اندازه باید قدرتمند باشند که خودشون رژیم رو تغییر بدن و حالت مثلا سوریه پیش نیاد، حالت عراق پیش نیاد، حالت افغانستان پیش نیاد. دقیقاً این مسئله‌ای که شما اشاره می‌کنید چیزیه که مثلا اگر اتفاق بیفته ما رو به آزادی و دموکراسی نمیرسونه. یعنی دوباره یک حکومتی میاد، یه نفر آدم اون بالاست، میخواد برای همه تعیین کنه، چون با زندگی مردم و خواستهای کل جامعه روبرو نیست و اونها رو نمیشناسه و نمیتونه در ارتباط باشه، روز به روز از مردم بیشتر فاصله میگیره و در نتیجه یه چیزی میشه که دوباره تنش میاد توی جامعه، دوباره مبارزه پیش میاد و این کار ادامه پیدا میکنه. بنابراین هدف ما فقط سرنگونی جمهوری اسلامی نیست. من بارها اینو مسئله رو بهش اشاره کردم. ما باید آزادی و دموکراسی حاکم کنیم در کشورمون، یعنی رأی مردم، خواست مردم، حاکمیت مردم، اینها بالاتر از هر چیز دیگه باشه. این تعیین کننده باشه، حاکمیت ولی فقیه نباشه، حاکمیت یک پادشاه نباشه، حاکمیت ملت باشه. این چیزیه که ما از اول دنبالش هستیم، دنبالش بودیم و تا موقعی که این تحقق پیدا نکنه اون ما به خواستهامون نخواهیم رسید. این باید برای هممون روشن باشه و این مسئله نیستش که ما بگیم چون در کشورهای دیگه اینجوری و اونجوریه بنابراین در ایران هم نمیشه. نه، در ایران یه زمانی انقلاب مشروطه‌ای صورت گرفته که کل این معادلات رو تغییر داده بوده، ولی خب بعداً دوباره افتاده توی مسیر دیگه. ما الان باید کوشش کنیم برای همه روشن باشه که اگر ما میخوایم تغییر واقعی به وجود بیاد باید در ایران هم یک آزادی و دموکراسی، حاکمیت مردم حاکم بشه. مردم بتونن از امروز به فردا وقتی حکومتی رو نخواستن با رأی خودشون، نه با خون و خون ریزی، با رأی خودشون حکومت رو عوض کنن. این چیزیه که اگر این رو تحقق نبخشیم تا ابد مشکل خواهیم داشت. این مسئله ما رو حل نخواهد کرد و درست اینجاست که حرف من اینه که میگم ما باید کوشش کنیم احترام بذاریم به عقاید همدیگه، احترام بذاریم به نظرات همدیگه، احترام بذاریم به خواستهای همدیگه، دور هم جمع بشیم، دست بدیم به دست همدیگه و سعی بکنیم که بر اساس احترام متقابل برای رسیدن به آزادی و دموکراسی با همدیگه مبارزه بکنیم. این کارها، این روش‌هایی که الان بخش‌های پیش میگیرن که میخوان یک حکومت فردی دیگری رو در جامعه ایران حاکم بکنن، اینها ما رو به اون هدف نمیرسونه. بله، تشکر میکنم. آقای ملازحی، ببینید شما یه اشاره کردید به جامع المصطفی که معلوم نیست، نمیدونم 1000 5000 10,000 نفر در سال میاره تو این دانشگاه، به همین اندازه هم ازش میرن بیرون و همه اینها آخر سر به جای اینکه دانشمند و کارشناس بشن تبدیل شده اند به سربازان جمهوری اسلامی برای حفظ خودش. و از طرف دیگر گروه های مختلف زینبیون و فاطمیون و که قبلا تربیت کرده، اینها رو هم وارد ایران کرده و تعداد زیادی عراقی، هشت شعبی و شیعیان دنیا رو در هر کجا که بودن تقویت کرده برای چنین روزی و در چنین روزی الان اونها بسیاریشون وارد ایران شدن، بسیاریشون آمادگی اینو دارن که وارد ایران بشن. یعنی در واقع جمهوری اسلامی
کشور رو از قبل که میگفتیم اشغال کرده، الان با دعوت کردن خارجی ها، نیروهای رزمنده خارجی به داخل ایران، عملا این یک اشغال به حساب نمیاد. اشغال یک کشور توسط دعوت شدگان توسط دولت خود جمهوری اسلامی. در این ارتباط حالا نمیشه گفت که اینها رو برای اشغال آورده، در حالی که برنامهش از ابتدا همین بوده. جمهوری اسلامی امیدش رو از ملت از دست داد هنگامی که دید در ریاست‌های جمهوری به جناح‌های راست او رأی نمی‌دهند، همون که از بد بدتر یا از بد یک کمی بهتر بود به خاتمی یا به کسی دیگه روحانی رأی میدادند از روی ناچاری، بعد در آخرین انتخابات به اونها هم رأی نمیدادند. مجلسشون که در ابتدا وارد مجلس می شدن با چند میلیون نفر در اوایل انقلاب، حالا با 5000 نفر میرن نماینده میشن. بنابراین جمهوری اسلامی دیگه فهمیده که دیگه وجهه مردمی ندارد و اگر همه چیز را به دموکراسی و رأیگیری واگذار کند، مردم به او و برنامه‌های او رأی نمیدهند. بنابراین با سرنیزه، همانطوری که شاه اسماعیل صفوی شروع کرده بود و تا آخر که سرنگون شد در چند نسل بعد، به همون روش میخواد ادامه بده. و این نیروهایی که در جامعه المصطفی تربیت میشوند همین هایی هستند که الان هم شما نام بردید. اگر عبدالملک حوثی هست، اگر در لبنان حزب الله بود، اگر چه در غزه بود، اگر چه در هشت شعبی و فاطمیون و زینبیون و همینطور کتائب که در عراق هستند، اینها در سپاه قدس بودند. وقتی که در سوریه باخت همه چیز رو، دوباره اینها الان اومدن داخل و نیروی اصلی سرکوب در تمام شهرها، در مناطق مثل بلوچستان داره از زینبیون میاره، در مناطق مشهد و خراسان و اون مناطق داره از فاطمیون افغانستان و هزارها میاره و از مرکز و طرف غرب داره از کتایب حزب الله و هشت شعبی اینها میاره. و در واقع الان اینها هستند که همین که میگن که ما خیابانها را نگه داشتیم، اینها هستند و اونهایی که دارن هر شب 1,200,000 بهشون میدن نون، غذا و جوانان رو که در واقع به خاطر یک تار مو ما دیدیم که ژینا امینی رو کشتند، مهسا ژینا امینی رو کشتند. الان همون مسئله آزادی گذاشتن که دختران و پسران همین فرماندهانی که در یک قشر محدودی از سپاه و وفاداران اینها هستند میاند در خیابانها تشکیل ازدواج میدند و برنامه ها و نشون میدند که ما هنوز تو میدان هستیم. بنابراین اینها از ابتدا هم ایران رو در اختیار داشتن، تربیت شدن برای نگه داشتن قدرت اینها، چون به اینها ماهانه حقوق میرسید و خود آقای سلیمانی میگفت که ما کم آوردیم رفتیم پیش کمیته امداد امام که این خودش اعتراف کرد. سلیمانی پیش من اومد و گفت که بچه های نیروی سپاه ما پول ندارن. پس بنابراین از اون موقع دارد خرج اینها میکنه. نفت، نصف نفت که میره بیرون به دست اونها میرسه، نمیاد تو صندوق. هی میگن نفت گم شد، هی در اختیار دولت نیست. واقعا در اختیار دولت نبود. سپاه میفروخت، اونایی که هم سلیمانی اون موقع میفروخت و کسای دیگه هم دلالهایی بودند که میفروختند، با نفت عراقاتی میکردند، با در آبهای بین المللی تو کشتیهای دیگر میدادند و به چین میده نفت رو با 45% تخفیف و از این تخفیف هم در واقع پول دوباره بر نمیگرده به ایران و بسیاری از اونها چیزهای بنجل برمیگرده. تمام این نشان میده که جمهوری اسلامی
برای نگهداری خودش اهرم‌هایی ساخته که اون رو از بین نبره و در گمان ولایت فقیه این است اگر یک زمانی این ملت تو رو نخواستن یک ملت دیگر رو جایگزین کن که یعنی یک ملت شیعه دیگر رو جایگزین بکن. الان این فرمول رو جایگزین کرده و این فرمول جایگزین شده و الان هم که جمهوری اسلامی پابرجاست در داخل اینها هستند که جلو مردم رو میگیرند و تنها راه نجات این قضیه هم همینه که اولا بدانند که ایران واقعا کثیر المله هست و با این وضعیتی که پیش اومد کرد، ترک، بلوچ، عرب، لور همه اینها خواهان حقوق برابر هستند. دیگه به هیچ نحوی حاضر نیستند که اون شرایط حکومت مرکزی قبلی چه جمهوری اسلامی باشه چه پادشاهی قبلی باشه چه کسایی که میگن که ما میاییم به عنوان پادشاهی مرکز گرایی و یک نفر که سلطه باشه قبول ندارند، حقوق مساوی برابر میخوان. میبینه بلوچ که برادرش وقتی که میره تو مسقط وزیر فرمانده ارتشه، وقتی که میره دخترش تو امارات رئیس پروژه های فضایی است و وزیره. بس بنابراین میگه که چرا بچه من قبول میشه دانشگاه برای خلبانی؟ ما داریم همونجا، خودمون دیدیم که بچه باهوش بلوچ قبول شده بود برای خلبانی، ردش کردن، در اون گزینش ها ردش کردن که تو سنی هستی. خب اینا نمیخوان دوباره اینجور باشه و حالا باید همه ایران رو دید، همه مردم رو دید، برای اونها یک برنامه ای ساخت که همه حقوق برابر باشند و در اون موقع هست که اگر اعتراضاتی شد بلند میشن و با هم این رژیم رو امروز نه فردا کنار میذارن. بله تشکر آقای دکتر مهمنیش. ببینید جمهوری اسلامی کارهایی کرد که حمایت مردم رو به طور کلی از دست داد. بعداً به علت این که مردم ایران رو استخدام کرد برای قتل مردم ایران، نیروهای امنیتی هم کم کم ازش ناامید شدند و به صورتی که دیگه برای جمهوری اسلامی قابل اعتماد نیستند و مجبور شد که نیروهای خارجی رو بیاره برای حفظ خودش. حالا شما تصور بکنید که به جای این کارها جمهوری اسلامی از همون اول پرداخته بود به آباد کردن ایران، به آزاد کردن ایران و تشویق استعدادها، برابری و رفع تبعیض، همونطور که آقای ملازحی اشاره کردند، ولی خب هیچ کاری رو که به نفع مردم ایران باشه اصلا دیده نمیشه. هر کاری رو که کرده برای بقای خودش از طریق کشتار بود تا اونجایی که مردم ازش جدا شدن. فکر میکنید که الان در ایران جمهوری اسلامی واقعا یک پشتیبانی مهم انسانی و یا نظامی داره؟ دقیقا همون چیزی بود که من فکر کردم که باید اشاره کنیم. این تصور که الان جمهوری اسلامی چون از نظر نظامی داره به اصطلاح اونجا زورآزمایی کرده و من تنگی هرمز رو گرفته و چند تا موشک زده و من این کارا رو کرده و الان میگه من موشک دارم و همه این حرفا، این دلیل نیست که جمهوری اسلامی الان قویه. یکی از دلایل این که جمهوری اسلامی ضعیفه اتفاقا همینه که میبینیم چقدر وحشت دارن و چقدر اعدام میکنن برای اینکه مردم رو بترسونن. بنابراین جمهوری اسلامی همچنان از گذشته بسیار ضعیفتره و روز به روز هم ضعیفتر. شما نگاه کنید این حکومت الان با کلی امکانات کشورهای خلیج فارس داشتش، رابطه داشت با اونها، کارهایی رو انجام میداد. الان تمام اینها به این حکومت بدبینن، تمام راه ها رو دارن برش میبندن و این مسئله روز به روز اینها رو داره بیشتر تضعیف میکنه، چون خودشون هم دارن با چشم خودشون میبینن که این کارهایی که میکنن، خب بله تو موشک داری، میتونی بزنی، میتونی تنگی هرمز رو بگیری، ولی
میخوای با مشکلات کشور چیکار کنی؟ مردمی که الان بیکار شدن میخوای باشون چیکار کنی؟ مردمی که الان امکانات ندارن میخوای چیکار بکنی؟ گرسنه هستن میخوای چیکار بکنی؟ برای اینا هیچ کدوم این حکومت مسئله راه حلی نداره و این راه حل نداشتن این رو روز به روز خب نسبت به گذشته به نظر من تضعیف کرده در مقابل مردم و این مردم هستن که باید تو این شرایط به نظر من کوشش کنن که از این فرصت ها استفاده بشه. باید خودشون رو سازمان بدن، باید کارهایی که به این رژیم به سود میرسونه یا امکاناتی براش فراهم میکنه نکنن، تفرقه رو کنار بذارن، تفرقه سازی رو کنار بذارن، جدایی طلبی رو کنار بذارن، همه با هم دیگه با یک شعار و اون هم شعار همیشگی که بوده و مترقی بوده و در دنیا منعکس شده و پیچیده و همه ازش پشتیبانی کردن، شعار زن زندگی آزادی، بیان و مبارزه کنن توی میدون تمام مردم ایران و کوشش کنیم که دوباره این دفعه واقعا همه از حقوق مساوی برخوردار باشن، همه این تبعیض‌ها رو سعی کنیم که تا اونجا که ممکنه واقعا از بین ببریم، شرایطی فراهم کنیم که همه ایران رو مال خودشون بدونن و ایران هم مال همه مردم ایران باشه، نه مال یک عده خاصی. اینها چیزهایی که باید براش تلاش کنیم. به هیچ وجه جمهوری اسلامی، موفقیت جمهوری اسلامی یا به اصطلاح این که مذاکره دارن میکنن و اینها اگرم به موفق بشن، این به معنی این نیست که جمهوری اسلامی الان قوی شده و الان میتونه اینجوری همیشه ادامه بده، بلکه الان اتفاقا باز فرصت‌های جدیدی به وجود خواهد آمد که مردم بتونن با این رژیم مقابله بکنن. بله، تشکر میکنم آقای ملازی. ببینید، جمهوری اسلامی به هر قیمت میخواد بمونه و فرهنگ ایران هم اینگونه بوده که هر سلسله‌ای که روی کار می اومده با کشتار خودشو نگه داشته، با کشتار مردم، و هیچگاه هم در واقع این سلسله هایی که می اومدن در مقابل خارجی ها قدرت مقاومت نداشتند، فقط قدرتشون در سرکوب مردم بوده. همونطور که الان جمهوری اسلامی بیشترین سرکوب رو در تاریخ معاصر شاید جهان انجام داده. برای کشتن مردم خودش خوبه، ولی برای اینکه جمهوری اسلامی مثلا در مقابل عراق نتونست موفقیتی به دست بیاره، الان در جنگ 12 روزه هم باخت، در این جنگ هم باخته. چطور هست که این همه سرکوب داخلی رو میتونن با موفقیت انجام بدن، ولی در مقابل تجاوز خارجی به طور کلی بی لیاقتی نشون میدن؟ این هم از زمان قاجاریت، جنگ های متفاوتی که ایران شکست خورد، در زمان صفوی جنگ های متفاوتی رو که شکست خورد و نتیجه در واقع انفجار ایران بود، تجزیه ایران بود به 18 کشور و منطقه متفاوت. این چه روحیه است که میخواد با سرکوب مردم خودشو نگه بداره ولی در مقابل تجاوز خارجی بسیار ضعیفه؟ به نظر من جمهوری اسلامی هم در داخل ضعیفه و هم در این جنگی که دیدیم همه چیز خودش رو از دست داد و فعلا اون آخرین بقایا و ریشش باقی مونده. و در داخل هم چون که مردم واقعا تشکیلاتی ندارند، سازماندهی ندارند، سلاح مردم اینترنت بود و همین سوسیال میدیا بود که با این اطلاع رسانی میکردن، دردشون رو بیان میکردن، زندانی، اعدام، سرکوب و همه اینها رو می آوردن به دنیا اعلام میکردن این مسئله رو، یا برای اینکه خودشون هماهنگ باشند برای اعتراضات از همین اینترنت و سوسیال میدیا استفاده میکردن. جمهوری اسلامی این رو گرفت، ولی
الان میبینیم که خب ما خبر نداریم، بسیاری دارن اعدام میشن تو بلوچستان. همین پشت سر من ببینید که الان بیش از 21 نفر در لیست اعدام هستند اینها، ولی چون اصلا خبر اطلاعاتی در دست نیست و ارتباطاتی نیست، ما از حال زندانیان، از حال اعدامیان اینها خبردار نمیشویم. ولی این خبرها باز هم به طوری درز میکنه که گوشت الان شده به بالای 500,000 تومان و نمیدونم گوشت مرغ و گوشت گوسفند که مردم اصلا این چیزهای لوکس است، میوه چیز لوکس شده. خب اینها تو این جنگ ده کارخونه ویران شده، تو این بنادر از چابهار و کنارک بگیرید تا در غشم و در بندر عباس و این بوشهر و این مناطق هزاران نفر ماهیگیر. آقای ملزی ببخشید وقت رو به پایان. آقای ملزی فقط ظرف نیم دقیقه شما بفرمایید که چرا دولت جمهوری اسلامی این همه بیرحمی نشون میده نسبت برای کشتار مردم ایران، ولی در مقابل خارجی هیچ قدرتی نتونسته نشون بده؟ حدود یک دقیقه لطفا. بله من همینو گفتم که جمهوری اسلامی در داخل هم ضعیفه، ولی الان خودش رو با سرکوب نگه داشته، منتها این سرکوب هم مدتی داره و این مدت آن تمام میشه و بالاخره مردم برمیخیزند و جمهوری اسلامی هم عمرش طولانی نخواهد بود. تشکر میکنم. آقای دکتر مهمنش، حدود نیم دقیقه چرا جمهوری اسلامی از طریق کشتار خودشو نگه داشته به جای آباد کردن ایران؟ برای اینکه توانایی اداره کشور رو نداره. اداره کشور یک کار بسیار مشکلیه، احتیاج به افراد به اصلاح افراد سبده داره، افرادی که تجربه دارن. شما یک شرکت رو نمیتونید به این سادگی اداره کنید، چه برسه به یک مملکت. اینی که این افرادی که میان و از اول اومدن، شما از روز اول میبینید که مشکل داشتن در اداره کشور و تمام این مشکلات نتیجهش این شده که میدونن که نمیتونن اینجوری ادامه بدن. برای همین هم فشار رو به مردم روز به روز بیشتر میکنن تا خودشون رو، تا این حکومت رو حفظ کنن. آقای ملزی نیم دقیقه چرا از طریق آباد کردن ایران رژیم خودش رو نگه نداشت؟ برای اینکه از همون ابتدا نیتش آبادی ایران و ایرانی نبود، برنامهش همون از ابتدا اومد شیعه گستری بود و از همون ابتدایی که آمد آقای خمینی گفت که راه قدس از کربلا میگذره، ما برای آرمانهای قدسی خیالاتی یه خیال بافی هایی میکرد و برای اون خیال بافی ها 48 سال سرمایه و نفت ایران رو اونجا خرج کرد و هیچ توجهی به ملت و جوانان ایران نکرد و نهایتاً اون 48 سال سرمایه ای را که برای اتم مصرف کرد و برای سپاه قدس و جاهای دیگر و غزه مصرف کرد، تمام اونها برباد هوا رفت و همه چیز رو از دست داد. جمهوری اسلامی نهایتاً در داخل تشکر میکنم آقای ملزی. تشکر میکنم آقای ملزی. بله آقای دکتر میمنه شما میخواستی چیزی بگید؟ مرخص میشم با اجازت. بله تشکر میکنم از لطفتون، خیلی لطف کردید که حضور پیدا کردید در این برنامه. آقای ملزی از حضور شما هم تشکر میکنم. و اما مردم ایران، الان دیگه شما همه میدانید که این رژیم با صلح صفا و با خواهش و تمنا و با مبارزات صلح آمیز تغییر نخواهد کرد، برای اینکه کشته تا به حال ثابت کرده. بنابراین شما باید فکر بکنید که چه راهی برای شما مونده که خودتون این رژیم رو تغییر بدید. روزگارتون خوش، خدا نگهدارتون. تا فرصت دیگر شما رو به خداوند میسپارم.